درود دوستان عزیزم، همراهان کانال حرفه‌ای و فوق حرفه‌ای دازور ترینینگ. دازور علی هستم خدمتتون در این منطقه باستانی، در این محیط باستانی بسیار بسیار مهم. دوستان همینطور که مشاهده میکنید تپه بسیار بزرگی هستش که خیلی از جنس ها در تپه ها کشف میشن و ما باید دقیق فرمولا را امروز خدمتتون عرض کنیم. اشتباه روی تپه، اشتباه روی ورودی و اشتباه روی نوع آنتن زدن و قفل دستگاه شما را شاید از 20 متر 20 سانتی 30 سانتی جنس رد کنه. پس خواهشاً دقت کنید و نکات کلیدی ها اینجا به ذهنتون بسپارید. عزیزان من، همینطور که مشاهده میکنید رودخانه دائم ما پایین دست داری که الان آبش میره پشت سد پایین قرار میگیره. تپه تومولوس هستش که اینجا یه مقداری کشاورزا انداختن روی کار و این هم طبقه دوم و این طبقه دوم طبقه سوم. از دوست فیلمبردار خواهش میکنم تشریف بیارن و دنیای باستان هم اینجا به شما دوستان نشون بدن. ببین این گردن سفال، گردن یک ظرف برای ظروفی است که برای ذخیره غلات استفاده میکردن، برنج، گندم، ذرت و چیزای زمان خودشون. ببین دوستان من، همینطور که الان تقریبا کلی پراکنده است، حتی دنیایی از دسته ها، انواع سفال. این طبقه دوم خود چیز هستش، این تپه باستانی. و جالب این که ما طبقه سوم هم میریم بالا که بگیریم همینطور. حالا یکم شیبش زیاده ولی با دوست فیلم بردارمون بالاخره سعی میکنیم با حوصله اگه بتونیم از اینجا بریم بالا که بسیار عالی هستش. بله میتونیم یه دستی میگیریم به این شاخه ها. از دوست فیلم بردارمون دست تا به شاخه ها بگیر و بیا. این پله دوم هست و جالب از همه اینم پله سوم این تپه باستانی. تپه باستانی بسیار مهم که من بذار دست دوست فیلم بردارمون بگیرم که راحت‌تر بیاد بالا، خیلی شیب تندی هستش. و اینم سازه سوم، 3 سازه روی هم هستش که دوستان همینطور که میبینید 3 تا شکل دایره‌ای دور هم، مثل چی بگم، دایره اول بسیار قطر پایین تپه زیاده، قطر وسط همینطور. و میریم رو قسمت سوم تپه. قسمت سوم تپه سازه ها روش بودن. اینجا دیگه همینطور که دقت میکنید ساختمون ها و آثار ساخت سازا اینجا اومدن بیرون. از دوست فیلم بردارم خواهش میکنم نماهای اینجا رو دقیق به تصویر بکشه. سازه های سنگی که متاسفانه بالاخره کشور پر از سیستم های ناکارآمد و خیلی پیش و پا افتاده و دست به حفاری هایی زدن. اگه دقیق اینجا دیوار، قطر دیوار شما اینجا مشاهده کنید، قطر دیوار 70 سانت هستش تقریبا. حالا قطر روی دیواره کلن بافت سنگ ساروج هستش، آثار سنگ ساروجی. تمام دیوارها درشون سنگ ساروج به کار رفته. ببینید این ملاتیه که یعنی شما با گچ اشتباه نگیرید. ما چون خیلی ساروجای مختلفی داریم، این یک نوع ساروج هستش. حالا تکه های بزرگترش هم اینجاست که در ساخت دیوارهای قلعه و اتاقک‌های زیر مقبره تپه‌های تومولوس باستان به کار رفت. دوستان منطقه بسیار باستانی هستش. امیدواریم این نکات رو بگیرید. دوستان ببینید مبحث مهم و مبحث بسیار بسیار مهم این هستش دوستان عزیزم که کلا روی تپه‌های باستانی ببین تپه چقدر زیباست. از دوستم خواهش میکنم یه نمای 360 درجه اینجا از خود پله بالایی تپه دور تا دور بگیرن و تا انتها که چه سازه جالبی ما باش مواجه هستیم.
این طبقه سوم روی طبقه دوم و روی طبقه اول که بسیار بسیار گسترده تر هستش قرار گرفته. سازه های سنگی ساروجی زیادی هستش. در چنین مناطقی اشیاء بسیار بسیار مهمی کشف میشه. فقط خواهشی که از شما دارم دقت رو روی 1000 ببرید، دقتتون رو ببرید روی آخرین حد ممکن. حتی تکه هایی از ساروج اینجا پیدا میشه که عظمت سازه را اینجا نشون میده. این یک تکه ساروجه که گلسنگ چیز روش نشسته. اگه چند سال دیگه اینطور بیاد یکیش خیال میکنه سنگه، ولی خب وقتی ورش میگردونی متوجه هستی که با یک ساروج ما قبل تاریخ اینجا طرف هست. دوستان عزیز، متاسفانه اقدام به حفاری های غیر مجاز زیادی شده اینجا، خیلی مبتدیانه. ببین کسی که میاد دایره یک کار انجام بده، ببین دیگه چی تو مغزش میگذره و چقدر از لحاظ فنی عقب مونده است. حتی جلوی تپه هم دوست فیلم بردارمون بگیره، این جزئی از تپه حساب میشه. اینجا که زمینای زرد رنگ هستش، یک درخت زالزاله که بسیار کهن در پایین دسته که الان از اینجا میریم و میخوایم دقت شما رو ببریم بالا برای کاوش. ببین دوستان، این از دوست فیلم بردارم خواهش میکنم یه چرخشی داشته باشه و اینجا رو دقیق بگیره که ببینه ما با چه سازه بسیار فرمولای ریاضی توش رعایت شده. یک دایره با یک نمای، تنها درخچه هایی که در این منطقه سبز میشن در همین محدوده باستانی هستش. این آخرین پله، یعنی طبقه قلس، این طبقه دوم هستش و پایین دستمون هم طبقه سوم هست که اینجا حالا همین درخت زالزالکی که شما اینجا مشاهده میکنید و کلی هم زالزالک بهش زده، میوه های پاییزی، اینجا هزاران سال عمر داره. و اینجا رو هم که دقت کنید دوستان، ببینید چه حجم زغالی، حالا این موش کوهستان هرچی هستش از درون این سازه داره زغالا رو میده بیرون. ببینید از درون این سازه کلی زغال و چیزا را داده بیرون که نشان دهنده قدمت این تپه است. حتی دیواره ها رو از دوست فیلم بردارم میخوام دیواره های پله دوم این برج هستش بگیرن. دوستان عزیز، در چنین مواقعی خدمت عزیزان عرض کنم جنس اشباسان به 3 طریق قایم میشن اینجا، یعنی قایمشون کردن و پنهون شده با فرمولای بسیار محاسبه شده دست به پنهان کردن چین اشیایی میزن. یا در پله اول ورودی، یا در پله دوم، یا در ساختارهایی که روی سازه کلی هستش که این نمای دایره شکل بسیار زیبایی که دارید میبینید این آخرین پله سازمون هستش که اینجا اشیاء باستانی ها دوستان عزیزم قایم میکنن. پس شما باید با چه تکنیکی برید جلو و چقدر باید حرفه‌ای باشید که چنین جاهایی ازتون چیز نشه، رد نشه و خیلی راحت بتونید بسیار بسیار عالی و زیبا چنین جاهایی را شکار کنید. بریم برای آموزش عملی. دوستان من عینک‌ها رو کیف حملم کنار بذارم. دوستان عزیز، خواهشی که ازتون دارم در چنین مواقعی با مواجه شدن با چنین تپه های باستانی، حفظ فاصله کلیدی ترین نکته موفقیته. ببین الان اگر من همینجا وایسه من روی آخر پله دوم داره میگیره و پله سوم که ساختارا روشه بالای دست منه. این آخرین یعنی تکنیک سازه های باستانیه که به صورت مدور رودخانه های همیشه پر آب بغلشون، زمین های حاصلخیز کنارشون و ساختارهای بسیار بسیار عجیب. این یک راه شاهی هستش، این تپه‌هایی هستش که در کنار راه شاهی از تخت جمشید میاد، از مناطق زاگرس عبور میکنه و به شوش، ایزه، شوش و مناطق بین النهرین میره. یعنی بین مناطق تخت جمشید و خدمت شما عرض کنم ایزه، مناطق بسیار بسیار باستانی، شوش و دیگه اونجا که دیگه خودتون بهتر میدونید
ییلاق قشلاق حکومت های مختلف. ولی اینجا علاوه بر هخامنش حکومت ایلامی هم اینجا حضور داشته و کلی در اینجا خدمت شما عرض کنم بناهای بسیار بسیار مهمی ساختن که هنوزه باور بکن تکنیک هایشون رو اینجا آدم میبینه دیوانه میشه. چه تکنیکی چقدر حرفه‌ای ساختن، باعث تحیر میشه. پس دوستان عزیز، در مواجهه با چنین ابعاد بزرگی شما سعی کنید در فاصله حداقل 100 متری، ببین دوستان، دست شما روبروش وای میسید، در جایی که به شما آن چیز بده، بتونید اسکن بده، دوزینگ به شما وای میسید، از فاصله 200 متر 100 متر، ولی زیر 100 متر نیاین، چون حجم سازه بسیار بزرگه، شما خطا میکنید و نیاز به چندین بار دستگاه زدن هستش. ما اینو مثلا از فاصله 200 متری میزنیم و میفهمیم در کدوم سمت این تپه اشیایی هستش. حالا اگر دو جا قفل کرد دو جا، اگه دو جا رد داد دو جا، سه جا سه جا، چهار جا یه جا، دیگه ما اونجا با یک ذهنیت کامل اونجا حرکت میکنیم و مستقیم میایم سر کارمون که اقدام به زدن کنیم و نقطه اصلی ها پیدا کنیم. سازه ها یا جنس های در زیر تپه ها هستن، یعنی در پله سوم اون پایین که 30 متر الان پله سوم پایین تره. عظمت این سازه رو حدس بزنید چقدر بزرگه. 3 دایره بزرگ مدور شکل بسیار بزرگ که باعث شده اینجا به بهترین مکان دیدنی باستانی تبدیل بشه و لذت. امیدوارم میخوایم یه تورای چیزم بذاریم گردشگری باستانی که حتما میایی و دوستان از نزدیک مشاهده میکنن که ایران باستان و ایران متمدن، امپراتوری ایران در چه حدی و در چه لولی در دنیای باستان و بین امپراتوری ها جایگاه مهمی داشته واسه خودش. دوستان از 200 متری 100 متری میزنید و میاین جلو، بعد وارد نقطه میشیم. یه بعضی از جنس ها که پای تپه است، اونجا شما اول بدون خوراک میزنید چون ممکنه ورودی داشته باشه. شما بدون خوراک در منطقه همون پایین خود پایین تپه شما از پایین دارم عرض میکنم، ما اومدیم بالا داریم تدریس میکنیم، ولی منظور من پله اوله. شما اونجا راحت میتونید بزنید بدون خوراک و چیزا پیدا کنید، ورودی ها، بعد خوراک گذاری کنید، چون دستگاه دازینگ نزدیکترین راه به شیء باستان به شما نشون میده. پس شما باید رعایت کنید و خیلی حرفه‌ای پیش برید و چیزی از قلم نیافته. ابتدا بدون خوراک میزنید، اگه داد راه رو که بهتر، شما راه رو دارید دیگه نیازی نیست از خاک برداری همونجا را وارد میشین. اگر نداد و به صورت عمودی رفته بودن اونجا قایم کرده بودن، دیگه دستگاه دازی مستقیم قفل میکنه و شما اشیا میزنید. خب مبحث دوم، اشیایی هستن که در بدنه تپه، مثل همین جایی که درخت ها و این سنگایی که شما اینجا مشاهده میکنید، بعضی موقع اشیا میکردن در بدنه. همینطور که دوست فیلمبردارم الان میتونه بیاد، ردیف سنگچینی در بدنه تپه خودش مشخص هستش. یکی از سنگا، بعد بقیه که زیر خاک مدفونه تا به اینجا. بعضی موقع هم در بدنه است که اینجا هم شما اول بدون خوراک میزنید، بعد با خوراک میزنید که دچار اشتباه نشید. و مهمتر از همه بحث سوم رو اتاقک هایی است که بالاست که انشاءالله توضیح انشاءالله به خواست اهورامزدا اونجا خدمتتون دقیق عرض میکنیم. خب شما چیکار میکنید؟ اینجا فرض کن شما بدون خوراک زدین، ما الان بحث آموزشی هستش. بدون خوراک زدین و فرض کن اینجا یه راهروی به شما داد. خب اینجا وقتی راهرو به شما داد، دیگه شما با خوراک زدین، اینجا رو هم گرفت. خب شما همینجا رو سوراخ میکنید، ورود پیدا میکنید. چقدر راحته، نه نیازی به خاک برداری زیادی هستش، از ورودی وارد میشین راحت‌تر. ولی اگر ورودی نداد و مستقیم روی خوراک به شما مثلا بین این ردیف سنگی که در بدنه تپه است اومدیم و 4 جهت داد و قفل سینه شدید، 4 قفل اطراف شدید رو به ما داد، شما مستقیم از روی خود هدف عمق گیری میکنید و از روی هدف پایین میرید که بتونید به اشیاء باستان برسید. دوستان عزیز، یه نکته اینجا حائز اهمیت هستش که به شما میگم. ما الان یک راهرو به صورت طبیعی، یک حیوانی، یک حالا موش کوهستانی، موش صحرایی، چیزی جا حفر کرده. خب یک بالاخره
حالا نمیگم که تراشیده و به صورت مربع یا مستطیل یا یک کانال ورودی هست، ولی خب یک کانالی هستش. دوستانی که میگن ما با خوراک میزنیم کانال میگیریم، این خودش یک کانالی که میره تا چندین متری زیر تپه. ما میخوایم ببینیم واقعا چنین چیزی هست. این خوراک نقره باستان ما در نزدیکترین حالت قرار گرفته و میایم بالا. ببین دوست من، تحت هیچ شرایطی حفره نداره. بافت خودی چیزی که شما دنبالش میگردین، بافت مولکولی و ساختار اینه که شما را به هدف میرسونه و شما دقیق به دل هدف میزنید. پس خودتون رو قاطی پارازیت ها و مسائل جزئی نکنید. خب الان ما همینطور که میبینید اینجا ساروج هست، زغال هست، ورودی هم هست. اصلا دستگاه دازنگ این همه سفال، این همه ساروج و این همه کوزه و چیزایی که تو این مسیر هستش، ببین راحت رد میکنه، اصلا کاری نداره. حالا به محض اینکه شما خوراک در بیارید، خوراکتون رو در بیارید، ببین ما الان خوراک در میاریم. من الان اقدام به در آوردن خوراک میکنم و دستام من باید تمیز کنم دیگه. ما اینجا بحث حرفه‌ای گری هستش و کارهای دیگه. خب دوست عزیز من الان دقت کن، این مگه یک حفره نیست؟ این الان یه حفره طبیعیه. بندم فاقد خوراک و کلا دستگاهام تمیز میکنم و اقدام زدن میکنم. میخوام ببینید چه اتفاقی میفته. این یه حفره طبیعی در درون این سازه. ببین دوست عزیز من، ببین این حفره رو به من داد، میگه شما ادامه بده. من میام تا اینجا، این حفره است، حفره اینجا میاد. ببین حفره تاب میخوره، حفره میاد این ور. دقیق آمار داره به من میده، داره آمار به من میده، آمار. حفره تا ببین حفرهمون میاد تا اینجا. ببین ول کرد. حفره ما 3 متر خورده ای طولشه. پس دوستان الکی مسائل قاطی نکنید. فقط من از خوراک دوباره از دوستمون بگیرم، شما فقط از خوراک استفاده میکنید. یعنی اول خوراک، دوم خوراک، اول طلا، دوم طلا، سوم نقره. دوستان عزیز، خب بدنه ورودی دیواره های زیر تپه، پله های اول، پله اول که زدیم، دنیایی از سفال اینجا ریخته است که اصلا یعنی تمدن هایی هستن، دنیایی از سفال هایی با رنگ های لعاب داره و هر طوری که شما بگید شما لذت ببرید به این سازه، چقدر هندسی کار شده، چقدر تکنیک روش کار شده، بعد بیان اینا روی تاج این قلعه به این بزرگی قرار بدن با این همه حجم زیاد سنگ های کار شده و ملاتی به اسم ساروج. خب دوستان عزیز، ورودی ها را اینطور، خب ما وارده. حالا شما اینطوری فرض کنید، من اینجا یه درسی میخوام اینجا به شما بدم. شما فکر کنید من الان در 100 متری این تپه قرار دارم. این همین تپه به این زیبایی، چقدر گرده، چقدر اضلاعش میخوام بگم مثل یک پرگاری تو علم باستان به حدی دقیق کشیدن که یعنی الان با لیزر هم نمیشه چنین دایره را طراحی کرد. سازه مال حداقل زمان ایلامی هستش. خب شما فرض کن من الان 50 متر از این سازه دورم. دلیل خوبی اینش چیه؟ دلیل خوبی اینه که من با یک آنتن در فاصله 50 متری اینجا را میزنم. حالا اگر جنسی درونش بود، دستگاه یا آلارم میده، یه بار اون بر میگیره، بعد بر میگرده این بر میگیره، یا یه بار میگیره میگه آقا داره شما باید فاصله نزدیکتر کنید. بعد میای از نزدیکتر. بحث خطی که من منظورمه خطی اینه دوستان، وقتی من رسیدم در فاصله کمتر از حالا 10 متری، خب اینا تقسیم میکنن، اینا میگن فاصله خطی. ببین این یک خط موازی از شرق به غرب من میرم جلو و اینا به صورت خطی میزنم. چطوری؟ من گوشه اولشو میزنم. دوستان عزیز، دوستان یه مطلبم اینجا بگم، منطقه اینقدر اینجا آب و هواش چیز هست که این کلاغا از فصل چیز هم بین پاییز و 6 ماه میان این منطقه از سیبری میان در این منطقه هستن و بسیار همشون هم پلاک گذاری شدن. اینا از سیبری شوروی میان، شوروی سابق و روسیه جدید، و در این منطقه باستانی زمستان رو سر میکنن و
اواخر بهار برمیگردن، یعنی وسط بهار تقریبا آخر فروردین دیگه برمیگردن. دوستان بس خارج نشیم، اینم یک نیازی بود شما را با این منطقه بهتر آشنا کنم. خب بحث خطی ما این بود، ما در وقتی میایم اینو چیز میکنیم یه خط فرضی هم برای خودمون ترسیم میکنیم، یه خط فرضی مثلا به طول 50 متر. خب من میام لب این تپه وامیستم، این تپه باستان. ببین دوست عزیز اینجا چیزی به من نداد. خب من 2-3 متر دیگه جابجا میشم، اینجا هم چیزی به من نداد. ببین دوست عزیز اینا میگن خطی کار کردن، خطی، تکنیک خطی. ببین دوست عزیز من اینجا هم چیزی به من نداد، روی خوراک نقره ما هنوز طلا ندادم، من نمیدونم، ما بحثمون آموزشی هستش، دوستان باید بگیرن. ببین دوست عزیز اینجا هم هستی، اینجا هم نداد، بحث خطی کار کردنه. میایم جلو، دوباره رو به هدف بسیار عالی، دوباره یه سنسی هم انجام میدیم، میایم بالا دوباره. دوستان نداد. خب خطی یعنی این که شما در یک خط در راستا حرکت کنید. خب میایم اینجا. ببین دوست عزیزم با یعنی خیلی لذت بردم، من نمیخوام چیز کنم، ما از دوستان خواهش میکنیم ما رو در منظورات قرار ندن، حالا چه جهت حفاری چه جهت چیزای دیگه که برداشت‌های منفی دیگران نکنن. ببین دوست من از خود همینجا که میگیرم، ببین حاشیه تپه با یک سرعت خیلی عالی داره به من میده و منم دارم لذت میبرم. من باید بشینم اینجا سرعت رو هماهنگ کنم. بله سرعت اصلا بالا، سرعت متوسط رو به بالا هم نیست، یعنی من متوجهم که یه باره دستگاه شروع به زدن میکنه، ثانیه ای طول نمیکشه، اگه چند ثانیه طول بکشه تا بیاد من اینجا را اصلا از خیرش میگذرم. ولی من به محض اینکه ببین من به محض اینکه 60 تامو برمیدارم، ببین چه اتفاقی میفته. به محض برداشتن 60 تام ببین فرصت بهم نمیده، اصلا فرصتی به من نمیده. اینا میگن جای بسیار عالی. ببین اصلا فرصت به من نمیده که بخواد، یعنی میگه آی تماسبی دازور علی اطراف رو داشته باش. خب ما چیکار میکنیم؟ ما در اطراف میایم چنین مکانهایی هم تا فاصله شعاع 1 کیلومتری اطرافشون هم میزنیم. به چه دلیل؟ چون منطقه باستانی هستش و بسیار بسیار بکر منطقه هستش که یعنی به صورت همینی که شما تصادفی هم اگه دقت کنید رو زمین راه برید شاید چیزایی پیدا کنید، حالا چه سکه چه مهره چه تشکیلات دیگه. منطقه بسیار بسیار مهمی هستش. شما تا شعاع 500 متری چنین تپه‌های باستانی هم چک میکنید، دقیق فرمول خطی ها بهتون گفتم، روی یک خط موازی راه میرید و هدف و مورد کاوش قرار میدی. از دور یک آنتن 200 متری، از نزدیک فاصله میشه فرمول خطی زدن. فرمول خطی ها که اجرا کنی 10 تا قبرم باشه پیداشون میکنی، یکی هم باشه پیدا میکنی. من الان ببین الان از زمین بغلم عمدن رد میشم از خود تپه، ببین چیزی به من نداد. من دوباره میام اینجا، حتی ادامه یه شیبی هم پشت تپه است که نمیدونم ادامه همین ساختار سنگی هستش یا نه. حالا من همین که بخوام بیام مایل به تپه وایسم، ببین سرعت رو ببین، یا من بخوام رد بشم دوباره ببین این سرعت خیلی مهمه. ببین سرعت دست چپ بنده رو شما دقت کنید، دست راست مستقیم روشه. الان اینجا سرعت دست راست بنده رو چک کنید، ببینید 1 ثانیه، اصلا زیر 1 ثانیه به من داره آمار میده های تماسی. شما در راستا قرار بگیر و بدن خودتو مایل رو به محیط قرار بده. خب دوستان با ما باشید در ادامه ویدیو. همراهان عزیزم، همراهان کانال، ببینید بحث تراز گرفتن دستگاه تو ویدیوها دارم اصرار میکنم، بحث تراز گرفتن بحث شوخی نیست. تراز گرفتن دستگاه یعنی بگم شاید باورتون نشه شاید 50% کار، 50% در این حد بخوام روی تجربه صحبت کنم و روی سالهای عمری که گذاشتیم صحبت کنم، تراز گرفتن 2 تا دستگاه را تمرین کنید که به آخرین حد تراز برسید که بتونید دیگه تراز گرفتن عین آب خوردن باشه برای شما، که بعد فاصله 1 کیلومتر 2 کیلومتر این تپه بین باستانی بین بزرگی ها شما از 2 کیلومتر اون طرفتر هم میتونید بزنید، چون دارای اشیاء باستانی هستش و به راحتی اینجا
مورد چیز آنتن قرار میگیره و اسکن میکنه از فاصله بسیار دور. خب دوستان یه تکنیک دیگه هم که گفتم 3 مترم خب رد میشین. همین تکنیک 3 متری ها ببین من الان بیشتر از 3 مترم ولی دستگاه ببین الان دست راست من کنش داره. ببین همین به همین راحتی از دوست فیلمبردار خواهش میکنم ببین این دیگه میخواد محدوده به من بده. ببین من حالا هر چی راه برم دیگه این همینطور قفل رو هدف وایساده، یعنی قفل روی هدف. ما یک ورودی در اینجا داریم. به چه دلیل؟ تجربه ثابت کرده و ما هم طبق تجربه اقدام به نقطه زنی و کارهای دیگه میکنیم. خب دوستان وارد بحثی میشیم که اشیایی علاوه بر این که در زیر ساختار هستن، زیر تومولوس یا تپه باسانی، و اشیایی که در بدنه در شیب هستن، 2 نوع اشیا، و اشیایی در خود رأس هرم کارگاه با 3 نوع شیء اشیاء باستانی قایم شده و پنهان شده در باستان با فرمول های ویژه ما مواجه هستیم که یک از زیر پله میخوره میره پایین ورودی داره، یکی توی خود بدن توی شیب هستش و یکی دیگه در رأس هرم هستش که الان ما رأس هرم هم به شما توضیح میدیم چطوری بزنید. خب عمق گیری که شما شاید باورتون نشه، شما اگر یک تونل از زیر خود این سازه به این عظمت، این ببین این تپه حداقل ارتفاعش میخوایم از بالا تا پایین حساب کنیم شاید 50 متر عمق داشته باشه تا پایه سوم. شما اگر یک راهروی از زیر کنده باشن و اومده باشن زیر ساختار این سازه، شما از همین جا هم میتونید عمق گیری کنید. میخوام به این بگم عمق گیری برای دازینگ، فرق سیستم دازینگ ساخته شده برای عمق‌های زیاد و برای فاصله‌های طولی و عرضی بسیار بسیار زیاد. خب دوستان عزیز ما میریم در رأس که رأس هم یک توضیح کامل بدیم. حالا ما یک در بدنه سازه یک مکانی گرفتیم، در بدنه سازه یه جایی به ما داد که اینجا بسیار بسیار مهم هستش، روی خوراک نقره داد، قطعا روی خوراک طلا هم میده. به چه دلیل؟ به این دلیل که اینجا منطقه بسیار بسیار باستانی هستش که من خوراک منم عوض میکنم، طلا هم میذارن که ببینم بعد با خوراک طلا هم میده که دوستان در جریان باشه. ببین دوستان عزیز وقتی شما وارد خود سازه میشید، این سازه باستان، سازه رو اول از همین لبه سازه شما شروع کنید به زدن، دیگه نیازی نیست تا برید. ببین به کل ساختار دیوارها روبرومون مشخصه. ببین من اینجا رو با خوراک نقره میزنم، ببین سرعت میخوره به این بطه ها ولی مجبوری باز اینجا ببین خب برمیگردن روی نقطه که به ما داد. ببین دوست عزیز بسیار تند و سریع، ببین خیلی عالی به من داد و من خیلی خوشحالم. ببین بهش فرصت میدم تا نقطه فیک رد کنه. ببین نقطه فیک رد کرد و نقطه اصلیانش رو با توجه به دهنه آنتن من میدونم در چند متری شیئم و در چند متری ورودی این اشیاء باستانی قرار داره. خب شما بعد دوباره تکنیکی که باید اجرا کنید، خب پیدا کردید مکان رو پیدا کردید، میایید الان مکان پیدا شده و تو لوکیشن تا حدودی تو ذهنتون هستش. شما میایید از فاصله 10 متر 20 متر 10 متر حالا هر چی بیشتر بهتر، بین 10 متر تا 20 متر از سازه فاصله میگیرید. ببین و این سازه را اینجا میزنید. حالا نشسته من میزنم، ببین یه زانوم روی زمینه، ببین دوباره یه سنس انجام میدم، ببین به همین راحتی. ببین سرعت من میخوام نشون شما بدم، ببین اصلا سرعت به حدی بالاست که من اینجا خودم غافلگیر شدم. یه فکر ببین الان نقطه رو داره به من میده، من چند ثانیه که رد کنم دیگه متوجهم که کجا قرار دارم. چند ثانیه ای که من میگم فرصت بدین به آنتنتون به همین دلیله، چون مکان جا به جا میکنه و دقیق ترین نقطه را به شما دوستان عزیز میده. خب ورودی هایی که در تپه های باستان هستش ممکنه ورودی در اینجا باشه، اتاق زدن رفتن زیر اونجا جنس قایم کردن. وقتی شما دازینگ میزنید از بالا شما نزدیکترین مکان رو میگیرید، ولی وقتی شما راه رو بگیرید راحت تر بهش میرسید. شاید روش گل
خیلی طبیعی باشه. شاید برای یکی که بخواد حفاری کنه بگه این گل که خیلی طبیعیه، چون ذهن انسان راحت گول اون دازور میزنه. ذهن یعنی در یه حدی میگم بعضی موقع ذهن به شدت مثل یه دشمن عمل میکنه. در نزدیکترین حالت موفقیت به کاری ذهن طوری به شما غالب میشه که میگی گل خاک طبیعی. آقا خاکت که 3000 سال ازش گذشته است طبیعی و غیر طبیعی نداره، لایه بندی غیر لایه بندی نداره. من قبرایی دیدم که هیچ گونه تغییر خاکی نداره، یعنی در صفرترین خاک، در شدیدترین بافتی که اصلا شاید کلنگ 1 میل 1 سانت ازش بکنه، شما اونجا مثلا هر که بره اونجا ناامید برمیگرده، ولی یه آدم حرفه اونجا راحت به راحتی اشیا در میاره. پس شما یا با یک ورودی سر کار داری که بدون خوراک ورودیتون رو میگیرید، چند متر میرید جلو، ورودی ها به شما میده، میگه ورودی در این حد، شما همینطور میرید جلو تا جایی که باز کنه، اونجا دیگه شما رو جنسین و اقدام به خوراک دهی میکنید و وقتی خوراک به دستگاهتون دادین میزنید و اشیاء پیدا میکنید. خب دوستان عزیز اینجا تشریف بیارید. ما الان اومدیم در رأس این تپه قرار داریم. در رأس خود تپه داریم منطقه را کامل کاوش میکنیم. این دیگه ساختار کلن یک دستی هستش. از ببین چه سازه بسیار بسیار بزرگی، سازه ای که کلن با سنگ های ساروج کار شده و احتمال این که راهرو از زیر بیاد مهمتره، چون شما از روی کار که بخواین کار کنین، وقتی شما از روی کار بخواین کار کنین سختی سنگا شما رو آسی میکنه. ببین اینجا رو اگه داشته باشین، همین جایی که من به دوستم اشاره میکنم فیلم بگیره، این نوس با معماری که اینجا صورت گرفته، حالا آب بارون زده و شسته شده، اینجا همش سنگ ساروجیه. ببین بافت ساروج هر جا دست کنی بافت ساروج داره. وقتی بخوای سنگا را جابجا کنی شما اذیت میشید، شما خسته میشید. پس بهتره به دنبال راه ورودی بگردید. همیشه راه ورودی مثل یک تونله. حالا چه میتونید به صورت سینه خیز وارد بشی، میتونی به صورت ایستاده و میشه به صورت مثلا یکم کمر تا خم کنی و وارد محدوده بشی. ولی چنین جایی که شما بخوای برید پایین با این ساختار سنگی قطعا خسته کننده و دوستانا از مسیر منحرف میکنه. شما باید دنبال راهی بگردید که از زیر تپه باستان این تونل به شما نشون میده تا وارد مرکز کار بشید. اونجا دیگه راحتید و در کمترین زمان و با کمترین هزینه چه بدنی چه ذهنی چه مالی میتونید وارد بشید. خب حالا شما از بالا بخواید بزنید ببین با چه حجم آواربرداری سنگی و بافت ساروجی محکمی طرف هستید. ما اینجا خوراک نقره به ما داد، ما در یک حدی میخوایم، چون ما یک سری محدودیت هایی داریم به خاطر عدم دسترسی نباید خیلی چیزا را چیز کنیم، نمایان کنیم. ولی خب به راحتی هرچه تمامتر من یک آنتن دیگه میزنم و جمع میکنم که شما بدونید یعنی چه. ببین دوست عزیزم، ببین خیلی راحت شلاقی داره برمیگرده و سرعت بسیار بالا، سرعت دست چپ، سرعت دست راست. من در منتهی وامیستم و بسیار عالی. خب دیگه بیشتر از این نمیشه من زوم کنم روی این منطقه. خب شاید آشنا باشه، شاید جایی باشه که یه عده منطقه رو بشناسن و درستش نیست. ما باید مواظب باشیم و با دقت فراوان کارامون رو انجام بدیم. ببین دوستان بسیار بسیار بزرگ هستش، هیچ گونه کل ساختارش ساروجه. کل ساختار این سازه باستان با ساروج بنا شده. یعنی هنوزه ببین ساروجایی که زیره، ببین اینا همه تکه های ساروجه که به سنگا چسبیده. ببین تکه ها چقدر حجم پس نشان دهنده عظمت و کلاس بالا و استراتژیک بودن این منطقه داره، چون همه جا نیان با ملات ساروج نمیان حدوداً کار کنن، چون هزینه بره. حجم بسیار زیاد ساروجی که در این سازه باستانی به کار رفته نشان دهنده اهمیت بسیار بالا و اشیاء بسیار زیادی که درون این سازه وجود داره. پس خواهشی که از شما دوستان دارم
این شیب پایینم از دوستم خواهش میکنم بگیره. ببین این شیب پله آخر هستش تا اونجا. و جالبم اینه فقط یک نوع درخشه در محدوده 200-300 متری، همین محدوده باستانه. چنین درخشه دیگه در هیچ جا وجود نداره. دوستان عزیز، ما با خوراک نقره زدیم. ببین همین سازه‌ای که دوستان اینجا آمدن کار کردن، این همه خستگی و این همه چیز، ببین ما در کسری از ثانیه، ببین به همین راحتی، اینو میگن قدرت دازینگ. هزینه نکن و خب دیگه یه جاشو هزینه کن، جا هم که دیگه مشخص میشه انشالله. من الان دوباره چون روی کاریم میخوام با خوراک طلا هم بزنم که با خوراک طلا هم یه تست دقیق بگیرم که بدونم این تپه علاوه بر چیز طلا، علاوه بر نقره، ببین همینطور که با دوستمون داریم راه میریم، میخوام زیبایی این ستاره باستانیا به شما نشون بده. حتی دیوارهای سنگی هم اینجا پی طبقه سوم هستش که توی دیوار مشخص هستن. حالا انداختن روی زمین کشاورزی و چیز کردن. ببین چقدر زیبا دایره ای شکل. چنین سازه های حتما ورودی داره دوستان. سازه ای که با سنگ های سخت و دنیای از سنگ های زیاد احاطه شه. ببین دوست عزیزم، کاملا دایره ای شکل، کلن بافت سنگی، یعنی این بافت به حدی بافت سخت و خشنی هستش که نمیشه همینطوری بیای و شما بدون برنامه و بدون در نظر گرفتن شرایط اقدام به خاک برداری کنید. یه کلن سازه بالا اگه دقت کنید همش ساختارش سنگیه. یه دور 360 درجه اینجا میزنم. حتی این سنگ هایی هم که اطراف ریختن سنگ هایی هستن که از خود سازه اومدن بیرون. ببین دوست من، سازه بسیار سازه مهم، سازه هستش که دنیایی از علم ریاضی روش کار شده. پس در نتیجه شما باید ورودی این تپه ها رو اول پیدا کنید. علی‌رغم اینکه نقطه یابی میکنید، دازینگ نقطه به شما میده. دازینگ یک نقطه به شما میده که بله نقطه ورودی شما اینجا هست. ببین هنوز ما نتونستیم دور کامل تپه رو بزنیم. تپه چقدر باستانی و بزرگ هستش و این تپه رو یه دستگاه دازینگ اصلا جای اصلا هم خوشحالیه هم جایی اینه که دوستان تشویق بشن. تپه به این بزرگی، تپه 3 طبقه به این بزرگی، یه دستگاه دازینگ در کمتر از 5 دقیقه به شما اسکن میده و شما را راهنمایی میکنه آیا جنسی درون این تپه هست یا نیست. ببین دوستان، کلید موفقیت تو اینه که سرعت کار بالا باشه. شما وقتی از رو هم که بزنید جنس ها به شما میده. من الان چون این مکان مهمی هستش، من نمیتونم نزدیک بشم و نقطه را بگم، ولی نقطه روی نقره بسیار قدرتمند داره چیز میکنه. نقره روی بسیار قدرتمند روی نقره داره عکس العمل نشون میده و من راحت از هر طرفی که هستم میتونم پیداش کنم. الان من فقط در حد چند ثانیه خوراک طلا رو بیارم، روی خوراک طلا هم آزمایش کنم، به دوستان بگم. دوستان عزیز با ما باشید عزیزان. دوستان عزیزم، همینطور که میبینین ما الان در حال عوض کردن خوراکیم که ما همینطور که میگم یک دستمال همیشه باتون باشه، دستاتون رو تمیز میکنید، خوراکتون رو جا به جا میکنید و من تکه خوراک طلا رو هم در بیارم. بله اینم خوراک طلامون و من میخوام خدمتتون عرض کنم وقتی خوراک جا به جا میشه یعنی کل ساختار چیزی که شما دنبالش میگردین داره جا به جا میشه. ما آنتنامون هم کلا دستمال میکشیم. ببین دوستان، وقتی میگم دستمال بکشید
قشنگ دستمال میکشید، پایه ها تمیز و خب میریم برای استارت. ببین دوستان، من الان خوراک طلا را بارگذاری کردم جای نقره و میخوام ببینم کنش چطور هستش. آیا منطقه دیگه هم به جز این منطقه طلا داره؟ خب من یه سنس انجام میدم، در 15 متری منطقمون هستم، چیزی به من نداد. ببین دوست عزیز، ببین راحت یک فوری، یعنی در حد کسری از ثانیه به من نقطه داد. خب من دیگه چیکار کنم؟ من باید لذت ببرم. حالا میخوایم علاوه بر وجود طلایی که در اینجا با نقره زدیم جواب داد، ببینیم در جای دیگه از این تپه هم چیزی به عنوان طلا داره یا نه. پس چون تو مسیر خود اون نقطه هستیم باید جابجا بشیم. تو اون مسیر نقطه هم طلا به ما داد هم نقره داد. خب ما میایم جابجا میشیم و جامون رو عوض میکنیم. ما پله اول دوم هم بزنیم. اینجا چیزی نداد، اینجا هم چیزی نداد. ببین دوست من، روی خوراک طلا ببین با چه سرعتی روی شیب پله دوم. ببین هرچند من میخوام برگردم، آنتنا نمیذاره، آنتنا قفل شدن. میگه آی تماسبی، شما تماسبی جان مسیرت اونجا، دازور علی اونجایی. یا من ببین الان دوباره گرفتم عمدن میخوام بچرخم به سمت طبقه سوم تپه. خب من الان میخوام برگردم، ببین باز دستگاه قفل شده. هرچندم من برگشتن دستگاه اجازه نمیده، میگه تو شیبی که ما نقره زدیم و به ما چیزی نداد، روی خوراک طلا میگه یک فلز زرد، حالا 95% طلا، 5% هفت جوش، چون هفت جوش هم 13% هست طلا تشکیل شده. پس ما علاوه بر اینکه در نقطه بالایی یه قطعه طلا زدیم، در پای شیب خود تپه هم یک طلایی گرفتیم. ببین دوست عزیز من، به همین راحتی. ببین سرعت هم داشته باشین دوستان من، سرعت واکنش، سرعت چپ راست. ببین اصلا فرصت به من نمیده، فوری خودش میاد و میگه بله اینجا چیزی هست. و من وقتی وامیستم ببین یه لحظه اجازه قفل کرده، اصلا دیگه به من دقیقا من با توجه به چیز میدونم کجاست. خب میایم خود بقیه تپه هم میزنیم. ببینیم الان یه نقطه، دو نقطه، یه جا با فلز نقره به ما داد، دو جا با فلز طلا داد. ما الان میایم دوباره همین خطی انجام میدیم، میریم جلو. ببینیم دیگه دوباره چیزی داره. خب همون یکی ها به ما داره میده، اینجا چیزی نداره. میایم جلوتر. ببین دوست عزیزم، قدرت رو نگاه کنید، قدرت واکنش رو نگاه کنید. ببین اینجا هم در منتها علیه، یعنی با توجه به دهنه آنتن ما در 10 متری 15 متری این بطه ها که رد کنیم اونجا هم یه تیکه طلا داریم. ببین دوست عزیز من، در عین سادگی آنتن دست راست چپ روی خود هدف مونده، ولی آنتن دست راست میکوشه که بره جبران کنه. ببین الان آنتن دست راست روش نگه میدارن، آنتن دست چپ همین کار انجام میده. خب من باید مسیرمو پیدا کنم، رو به روش وایسم. ببین من فرصت میدم به دستگاهم، یه بار دیگه گیر کردم، فرصت میدم به دستگاهم. بله نقطه فیک رد کرده. من الان میدونم در منتها علیه شرق تپه، یعنی پس دو جا سه جا فلز طلا اینجا به ما داد، یکی در شرق تپه، یکی در غرب تپه، یکی هم در پایین تپه. اینا رو دوستان خواهش میکنم، همینی که الان طلا اینجا به من داد، من باید بعد بدون خوراک بزنم. من مثلا مسیر رو پیدا کردم، حالا شما فرض کن مسیر ما که زدیم اینجاست، حالا شما فرض کن مسیر ما اینجاست، فرض کن مسیر ما در این محدود است. خب ما میایم اینجا خالی پشت تپه خوراکمون رو حذف میکنیم، یه بدون خوراک میزنیم. اگر بدون خوراک حفره به ما داد، دستگاه به صورت همینطور موازی رو به جمع شده، نه این موازی باز زیاد، یک موازی رو به چیز وامیسه خدمت شما عرض کنم و به من راحت نقطه رو میده. مثلا فرض کن من خوراک ندارم، اینطور که برم طول راهرو رو بهم میده، بعد روی اتاق دیگه لوکیشن به من میده که با دست
راست لوکیشن رو پیدا میکنن، بعد خوراک میدن میزنن روی اتاق. ولی میشه از ورودی به راحتی دست پیدا کرد به اشیا. دوستان مگه چقدر تفاوت داره؟ مگه چقدر زمان میبره که دوست عزیز من بخواد یه بار خوراک حذف کنه، یه بار خوراک بده؟ اصلا وقتی نمیبره. دوست عزیز من، شما یه بار تر تمیز بدون خوراک منطقه تا اسکن کن، بعد با 2 خوراک، اول طلا، 2 طلا، 3 نقره. من دارم طلا رو تاکید میکنم، بزن ببین چی میشه. ما در عین ناباوری رو همون نقطه 1 نقطه نقره به ما داد، ولی 3 نقطه طلا به ما داد تو این تپه باستانی. به این مهمی. پس ما باید حواسمون جمع باشه و بتونیم در نزدیکترین ورودی راه پیدا کنیم به اشیا. بازم تاکید میکنم، من الان مثلا بنا به دلایلی نمیشه نقطه را، حالا شما فرض کن نقطه همینجاست. وقتی من میام دیگه خوراک طلا رو حذف کردم، حالا فرض کن حذف، اینجا بس آموزشه. شما یه بدون آنتن که بزنید، اگر ورودی داشته باشه به شما ورودی میده، اگه نداشته باشه باز میشه. اگه کانال دستی باشه در این حد روش راه میری جلو تا به اشیا برسی. وقتی به اشیا رسیدی خودش دیگه میخواد باز بشه، آنتن دست چپ رو حذف کن، آنتن دست راست رو بذار و لوکیشن کار رو در بیار، ببین اتاقش چند در چنده. یا اگر نیاز نداشتی مستقیم دیگه خوراک بده، بزن روی هدف، بگو هدف اینهاش، ابعاد هدفم 2.5 در 2.5، 1.5 در 1.5 و حفاری ها با بهترین نحو انجام بده. حالا اگر حرفه‌ای هستی دیگه نیازی به کابل نداری، خودت با توجه به قدرت سرعت واکنش آنتنا پیداش میکنی. وگرنه با همین که گفتم، این تکنیک خطی که امروز روش اشاره کردم شوخی بردار نیست. این تکنیک کاراییش هزاره، چون نقاط ممکنه نزدیک به هم باشن. شما با خطی بزنید که یکی یکی بگیریدشون. من این تپه رو از 200 متری بزنم یه باره میگیره، ولی الان اومدم در نزدیکیش تکنیک خطی شد. یکی اونجا بهم داد، یکی هم اینجا بهم داد، 2 تا نقطه، یکی طلا و نقره بهم داد، یکی هم طلای خالص. پس دوستان عزیز خواهش میکنم تکنیکا رو رعایت کنید. ورودی تپه از زیر تپه که پله میخوره میره پایین یا مستقیم میره، در بدنه شیب تپه و در رأس اتاقک های بالا که روی اتاقک های بالا هم توضیحات دادم که وقتی بزنید میشه از بالا کار کنی. یکم سخت بره، یا راه رو پیدا کنی بهتره. اگر راه هم پیدا نکردی دیگه سختی ها باید به جون بخری و همینجا کارا تموم کنی. در این تمدن زیبا با شما خداحافظی میکنیم و مانا و پایدار باشید تا پارت بعد. دوستان عزیزم، برای تفهیم بهتر و فهم بهتر از 3 طبقه بودن سازه، جایی که درخت زالزالک هستش طبقه اوله، اینجا که درخت‌ها هستن و یه قطعه طلا اونجا زدیم طبقه دومه، و اونجا که ساختار دایره هستش طبقه سوم هستش. دوستان لذت ببرید از ایران متمدن. همونطوری که یونان و ایتالیا، روم این همه افتخار میکنن به تمدنشون، ما هم باید سرآمد جهان باشیم.